و حالی دوباره این خمیر ما آماده شده. میرم بالنیم رسمونیم تا داخلی فیلم میریم. خلاص باشین دیگه. سعی کن خارج آمد نمید کارای دیگه فهمیدی؟ هر کس خارج آمد دیگه اینه تو باید نان بخته کنه، کار کنه، زندگی کنه. همون تو نیست نه؟ دیگه یعنی رفت پسایی که حال داخل فیلم ملی میره دیگه سعییم که باز آماده شد برایش میکشیم دیگه عزیزان بود کوش نیم دیگه تمامیزم رو تقریب مونیم دیگه یعنی نان ما هم شد دیگه این نان میکشیم دیگهش میمانیم از ما باشیم دیگه. نه عزیزان میبینین که